سلام، این برنامه ارتباط با ضمیر ناخودآگاه، نویسنده محمد کریمایی. ضمیر ناخودآگاه پدیده ای اسرارآمیز و پیچیده است که هنوز کاملا اونا نشناختیم. با شناختنش میتونیم تکنیک های NLP رو اجرا کنیم و نتیجه گیری کنیم. تمرین های عملی ارتباط با ضمیر ناخودآگاه. در یک محیط آروم و بدون مزاحمت دراز بکشین. نور محیط نیمه تاریک باشه بهتره. یک موزیک بدون کلام و ترجیحاً کودکانه در محیط در حال پخش باشه. انگشت کنار سبابه دست مخالفتون رو روی شکم قرار بدین. این انگشت رو روی ناف قرار بدین. منتظر میبونیم نبض رو احساس کنیم. به هر حال این سیگنال ضمیر ناخودآگاهه. به محض اینکه نبض رو حس کردین با ضمیر ناخودآگاه خودتون صحبت کنین. هر طور که خودتون راحتین. مثلا به اون بگین ضمیر ناخودآگاه من خودتو نشون بده، یا مثلا بگین ضمیر ناخودآگاه من مایلم ارتباط برقرار کنم، یا بگین دوست دارم ببینم چه شکلی هستی. خلاصه هر کسی با هر لحنی که راحته با ضمیر ناخودآگاه خودش صحبت کنه. در این حالت معمولا تصویری ظاهر میشه، البته در ذهنتون. این تصویر ممکنه سه حالت داشته باشه. حالت اول، اونو میبینید که به شما پشت کرده. منظورش اینه که با شما قهره و باید ازش دلجویی کنین. حالت دوم، اونو میبینین که چهرش رو به شماست، اما علائمی از دلخوری توی چهرش نمایانه. منظورش اینه که مقدار کمی از شما دلگیره و با یه معذرت‌خواهی کوچیک دوباره دوست شما میشه. حالت سوم، چهره اونو میبینین که رو به شما لبخند میزنه و از شما راضیه، که این حالت بهترین حالته. امشب حرفای مهمی دارم، حرفایی که در تمام لحظات زندگی مفیده. من از شما خواستم نسبت به مسائل زندگی و شرایطی که پیش اومده خونسا باشین و واکنش ادراکی داشته باشین، اما نگفتم چطور. انصافاً کار دشواریه. تمام رویدادها و اتفاقات زندگی ما به خودی خود به طور مستقل خالص و محض هستن. به طور مستقل، نه کاملاً خوبن و نه به صورت مطلق بد و شر، بلکه ما ایم که در لحظه‌ای که اون اتفاق میفته به دلایل مختلفی برچسب خوب یا بد و به اون رویداد نسبت میدیم. شاید به سه دلیل. 1. شرایط احساسی ما در اون لحظه بیشترین دخالت رو در قضاوت ما داره. 2. تجربیات قبلی و مشابه ما، مرور اطلاعات ذهنی و یافتن حالتهای مشابه. 3. مغایرت با هدف‌سازی‌ها و استراتژی‌هایی که برای زندگی خودمون طراحی کردیم. این سه عامل باعث میشه ما نسبت به شرایطی که در اون قرار داریم و رویدادهایی که تجربه می‌کنیم دخالت کنیم. در هر لحظه خودتون رو از این سه عامل محفوظ نگه دارید تا حقیقت ماجرا برای شما مشخص بشه، نه اینکه همواره با برداشت‌های شخصی و تفسیرهای ذهنی خودتون ماجرا رو بسنجین. در این صورت با عرض معذرت باید بگم که شما خودخواه هستین، چون پیوسته اون چیزی رو که خودتون می‌خواین از ماجرا تفسیر می‌کنین و بخش اعظمی از حقیقت موضوع رو نادیده می‌گیرین. در مواجهه با رویدادها، شرایط، موقعیت‌ها و انسان‌ها دقت کنین کدوم یک از سه عاملی که گفتیم در شما فعال شده. به سرعت از اون دور بشین تا بتونین حقیقت ماجرا رو درک کنین و اون موقع پس از درک حقیقت واکنش ادراکی از خودتون نشون بدین. 1. شرایط احساسی ما در اون لحظه بیشترین دخالت رو در قضاوت ما داره. 2. تجربیات قبلی و مشابه ما، مرور اطلاعات ذهنی و یافتن حالتهای مشابه. 3. مغایرت با هدف‌سازی‌ها و استراتژی‌هایی که برای زندگی خودمون طراحی کردیم. خب این یکی از روش‌های قدرتمندیه که میتونه شما رو از قضاوت دور کنه و به استنباط نزدیک کنه. اگه این گونه عمل کنین آرامش عمیقی رو تجربه می‌کنین. برای اینکه بتونین واکنش ادراکی داشته باشین کافیه 20 ثانیه صبر کنین. 20 ثانیه به خودتون زمان بدین. حتی اگه در شرایط احساسی بدی قرار دارید این 20 ثانیه رو رعایت کنین. ذهن شما 20 ثانیه فرصت می‌خواد که از واکنش احساسی فاصله بگیره و به سمت واکنش ادراکی حرکت کنه. همیشه در لحظه‌ای که می‌خواید واکنش نشون بدین یا تصمیم بگیرین 20 ثانیه صبر کنین. همیشه. بیشتر ندامت‌ها و پشیمونی‌های ما از ابراز واکنش احساسی حاصل میشه، چون اولین واکنشی که به ذهنمون رسیده رو فوراً ابراز می‌کنیم. بعد که زمان گذشته متوجه شدیم واکنش‌های دیگه هم میشد نشون بدیم. پس لطفاً برای 20 ثانیه زندگیتون ارزش قائل بشین.